سلام، حالتون چطوره؟ من شایان هستم و اومدیم با یه ویدیو آموزشی دیگه. بچه ها مثل روال گذشته اسکیلاشو بهتون نشون دادیم و هیروی زیلانگو بازم باش تعارض میکنیم و میاریمش توی ویدیو. لول اپ میکنیم خودمونو و میبینیم که اسکیل دوش برای اول کال چقدر دمیج میده. 1810 تا الی 20 تا دمیج میده، بستگی به ضربه خودتون داره که جوری وارد میکنید. یه نورمال باتو میاریم چه راحت میزنیم، فوق العاده راحت میتونید اول کاری هیروی دشمنتون رو بزنید با یه کوش بالا، میتونید حتی دابل کیل تریپل کیل هم بگیرید. یه دمیج بات دیگه اسکیل یکش رو تست میکنیم، 1508 دمیج میده، خیلی خوبه. یه فایتر یا اساسین فوق العاده است زیلانگ. آیتما رو میگیریم ببینیم چطوره. همینطوری که میبینید یه 6 یه 2 یه 1 چه بلای سرش میارن. 76000 تا دمیج داد. راحت میتونه با چند نفر فایت بده با یه ساپورت کوچیک از یاراتون. حالا میایم تست میکنیم ببینیم که توی تیم فایت چطور عمل میکنه. آیا واقعا تو تیم فایت میتونه قوی باشه یا خیر. چند تا نورمال بات میاریم برای تست. میاییم و عقب و شیش میکنیم. ببینید خیلی راحت داریم باشون فایت میکنیم و رحم نداریم. این سویجا رو تو این حالت فقط اینجا میشه گرفتش. میریم که بهتون بیلد و امبلم خودم که همیشه دارم استفادهش میکنم و فوق العاده‌اش جواب گرفتم و بدم طبق قول قراری که تو ویدیو قبلی دادیم. میایم تو اساسین، این امبلمی که ازش استفاده میکنم، حتی این امبلم رو برای ین هم استفاده میکنم. همینجوری اسمش نوشتم ین. فوق العاده جواب هم واسه ین هم برای زیلانگ. اینم بیلدیه که من استفاده میکنم، توضیحاتش هم نوشتیم مثل گذشته و براتون گذاشتیمش. میتونید راحت ببینید، بخونید توضیحاتشو و از کارایی این بیلد و این آیتما با خبر بشید. خوشحالیم که ما رو دنبال کردید. لایک، ساب، کامنت، یادتون نره اون زنگوله بالا رو هم بزنید که از آخرین ویدیوی ما با خبر باشید. پولدار باشید و لژندری. بای بای.